به نام جهانداور دادگر، همه رخش اندیشه را زین کنیم، جهان را به شهنامه آذین کنیم. هر آن کس که شهنامه خوانی کند، چه مرد و چه زن پهلوانی کند. ز گفتار دهقان یکی داستان، بپیوندم از گفته باستان. به نام خدا خوش آن رمزی که عشقی را نوید است، خوش آن رمزی که عشقی را نوید است، خوش آن دل کاندر آن نور امید است. درود بیکران بر شما خانم ها، آقایان، دوستان عزیز، هموطنان ارجمند. امیدوارم که شاد و تندرست باشید. در خدمت شما هستم با بخشی دیگر از شرح و تفسیر داستان‌های شاهنامه. برویم بر سر داستان. عقد جواهر سخن کهن در نظر دوستان، همچنان در داستان پرفراز و نشیب اسکندر هستیم. اسکندر بعد از فتح و تصرف ایران و سرزمین‌های هند، در ادامه تصرف‌ها و جهانگردی‌هاش از خانه کعبه دیدن کرد، پیاده به بیت الحرام رفت، پس از آن از جده به مصر یک سال برای استراحت در مصر ماند. از آن طرف در سرزمین اندلس یا گویا اسپانیای امروزی پادشاه زنی حکومت می کرد به اسم قیدافه. قیدافه که خبر فتوحات اسکندر رو شنیده بود، صورتگری ماهر فرستاد به مصر تا از چهر، رنگ و قد و قامت اسکندر تصویر او رو عیناً بکشه و بیاره. صورتگر چنین کرد، تصویر اسکندر رو بر پرده کشید و آورد خدمت قیدافه. قیدافه اون شمایل رو پنهان کرد در خزانه، در واقع خزانه شاهی، و هیچ نگفت. از اون طرف اسکندر بعد از پرسجو درباره قیدافه و حکومت او، سرزمین و ثروت‌های او، تصمیم گرفت نامه‌ای برای او بفرسته. ببینیم گفتار اندر نامه فرستادن اسکندر برای قیدافه. Thank you.
اسکندر دستور داد نامه ای نوشتند به قیدافه. در اون نامه بعد از ذکر نام خدای بزرگ قیدافه رو ستایش کرد و نوشت که ما سریعا میخواستیم به کشور تو حمله کنیم و تو را مطیع خود و خراجگزار خود کنیم، اما به رعایت حال تو نخست این نامه را فرستادیم تا از در اطاعت درائی باج برای ما بفرستی تا کشورت را از تعرض و ویرانی مسون بداریم، کشورت از ویرانی و حمله مسون بماند. نامه مهر امضای پیکی تیز رو نامه رو رسوند به قیدافه. قیدافه چون بر مضمون نامه اسکندر واقف شد، متعجب حیران پاسخی نوشت خردمندانه که خدای بزرگ تو را بر دارا پادشاه ایران و فور هندی پیروز کرد، اما این دو پیروزی تو را خیلی مغرور کرده. فر و بزرگی و گنج و سپاه من بیش از آن است که در تصور تو بگنجد. از هر طرف می توانم مدد بخواهم تا برایم مال بفرستند و سپاه بسیار. به جاست که حد خود نگه داری، اندیشه کنی و سخن برگزاف نگویی. چون پاسخ قیدافه رسید به اسکندر، دستور حمله داد، لشکر کشید، لشکر رو به حرکت در آورد، رسید به مرز آنلوس، اونجا اردو زدند. فرمان روایی که در اونجا بود، در اون مرز یا گویا مرزبان بود، به اسم فریان، با قلعه استوار و لشکر بسیار در اون مرز، به فرمان اسکندر اینها لشکریان اسکندر قلعه رو، قلعه فریان رو محاصره کردند. سکندر بفرمود تا جا و سلیق بیاورد اراده و منجنیق. منجنیق ها تعبیه شروع کردند به قلعه گیری. فریان مرزدار اون سرزمین در این جنگ کشته شد. چون قلعه فتح و تصرف شد، اسکندر دستور داد کسی را نکشند. قیدروش پسر قیدافه، از اینجا به بعد اسما خیلی سخت میشه، قیدروش یا قیدروش به پسر قیدافه، داماد فریان بود، داماد همین مرزبان، در این شهر هم زندگی میکرد، با همسرش به دست مردی از سپاهیان اسکندر اسیر شد به اسم شهرگیر. اسم آن مرد بود شهرگیر. این زن و شوهر رو برد خدمت اسکندر. اسکندر وقتی فهمید این دو کی هستن، چه نسبتی با قیدافه دارن، تدبیری کرد. از بیتقون که وزیرش بود چنین خواست که خودت رو به جای من جا بزن، یعنی اسکندر معرفی کن، بر تخت من بنشین. وقتی که دو اسیر را آوردند، دستور کشتن هر دو رو صادر کن، بعد من به عنوان یکی از درباریان یا به عنوان وزیر تو به وساطت و میانجیگری بلند می شوم، از تو خواهم خواست که هر دو را آزاد کنی، بعد تو به خواهش من از کشتن آنها در می گذری و قبول می کنی که من همراه آنها و نامه اسکندر به عنوان پیک اسکندر بروم پیش قیدافه، به دربار قیدافه. در واقع یک جور سیاه‌بازی، یک جور شاه و وزیر بازی، که البته حالا دلایل سیاسی داره که بتونه نفوذ بکنه و به مرادش برسه، یعنی گرفتن باج بزرگ از این سرزمین ثروتمند. القصه بیتقون طبق نقشه چنین کرد و طبق نقشه پیش رفتند. فرمان اعدام پسر و همسر او رو داد، پسر قیدافه و عروس قیدافه. بعد اسکندر بلند شد به عنوان یکی از وزرا برای میانجیگری و وساطت، اصرار کرد که اینها رو نکشید و قیدروش و همسرش رو در واقع از این کشتن، از این اعدام نجات داد. پس پادشاه ساختگی گفت که خیلی خوب، در مقابل این گذشت، شرط ما این هست که با نامه‌ای پیش مادرت بروی و به پاس زنده نگه داشتن تو و همسرت، مادرت هم موافقت کند که خراجگزار من بشود، باج به من بدهد تا از مرز کشور او گذر کنم. این وزیر من هم به همراه تو خواهد آمد.
تو آن کن ز خوبی که او با تو کرد. چون پاسخ نامه را از شاه مادرت گرفتی، وزیر ما را به خوبی و سلامت به ما بازگردان. قیدروش گفت که دل و چشم و گوش از او بر ندارم، که از او یافتم جفت و جان و روان. ببینیم گفتار اندر رفتن اسکندر به رسولی به عنوان پیغامبر به نزدیک قیدافه. اسکندر 10 نام آور رومی برگزید با نامه به همان مضمون که گفته شد و با قیدروش و همسرش به عنوان پیک یا قاصد یا پیغام رسان روانه شهر قیدافه شد. قیدروش هم قول داد به پاس اون بزرگی، اون نیکی، اون در واقع کار بزرگی که اسکندر در حق او کرد، یعنی جانش رو از اعدام، از کشتن نجات داد، وقتی پیش مادرش رسید تلاش کنه تا پیک با جواب مساعد برگرده و نیاز به جنگ و به لشکرکشی و این حرفا نباشه. از اون طرف چون قیدافه از آمدن پیک و آمدن پسر و پسر و همسرش
خبر شد وقتی که به او گفتند این پیکی که داره میاد در واقع چه کار بزرگی در حق فرزندش کرده، او را از کشتن نجات داده، با سپاه آمد به جهت احترام برای استقبال. قیدروش وقتی رسید خدمت مادر پیاده شد، او را ستایش کرد. مادر خواست تا سوار بشه، سوار بر اسب، پسر دست او را در دست گرفت و روانه شدند. همین راند و دستش گرفته به دست پسر و مادر. در راه قیدروش آنچه که در قلعه اتفاق افتاده بود، از کشته شدن فریان مرزبان و اسیر شدن خودش و همسرش گفت. اینکه مردم شهر در نهایت از کشته شدن در امان ماندند. بعد شاهنشاه اسکندر دستور قتل او و همسرش رو داد که بعد همین درباری که داره با ما میاد چه کار بزرگی کرد، شفاعت ما رو کرد تا ما کشته نشویم و شاه هم از خون ما گذشت. و خلاصه از مادرش خواست که حالا تو هم پاسخ مساعد به نامه اینها بده و باج و خراج دادن رو قبول کن. چون به قصر پادشاهی رسیدن، قیدافه فرستاده رو که خود اسکندر بود پذیرایی کرد. شاهانه دستور داد جایگاه نیکویی برای اقامتشون در نظر گرفتن. خوردنی بسیار برای او فرستاد. شب گذشت. روز دیگر سرزدن آفتاب و به عالم تاب، قیدافه آمد به بارگاه بر تخت نشست. دستور داد فرستاده رو بیاورند خدمت او. آوردند. فرستاده که میدونیم در واقع خود اسکندره، چون به اونجا وارد شد بارگاهی دید آراسته و مجلل. قیدافه نشسته بر تخت سلطنت، پرستندگان دور تا دور او، بزرگان هر یک مستقر در جای خود. اسکندر از اون همه شکوه و جلال و جبروت حیرت کرد. نام رسان که میدونیم در واقع همون اسکندره، اومد مقابل قیدافه، زمین ادب بوسید، شروع کرد چرب زبانی. با چرب زبانی بر او آفرین گفت. قیدافه هم او رو اکرام کرد، احترام بسیار در جای نیکو نشاند. رامشگران آمدند، مجلسی گستردند، آراسته می و میگساری، پس از آن خوان گستردند، خورش ها بی اندازه. اسکندر مشغول خوردن، قیدافه اما خیره به اسکندر. خاطرتون هست اون زمان که اسکندر در مصر بود، قیدافه استاد صورتگری رو فرستاد به اونجا تا تصویر اسکندر رو، شکل و شمایل رو، حرکاتش رو، قد و قامتش رو به تصویر بکشه. پرده شمایل اسکندر رو در خزانه شاهی نگهداری میکردن تا همین لحظه که قیدافه به گنجور گفت آن درخشان حریر، نوشته برو صورت دلپذیر، به پیش من آور چنان هم که هست.
تخت شمایل را آوردند. قیدافه یک نگاه به شمایل کرد، یک نگاه به چهره فرستاده یا پیک. بدانست قیدافه کو قیصر است، بر آن لشکر نامور مهتر است. فهمید این همان اسکندره که حالا به صورت فرستاده آمده و چنین گستاخ و دلیر آمده. به روی خودش نیاورد، هیچ نگفت. پس اسکندر بلند شد، نامه و پیامی رو که اسکندر داشت، در واقع پیام پادشاه رو تحویل داد. گفت: اسکندر خواهان خراج پذیری و اطاعت شماست. در صورتی که قبول نکنید، آماده جنگ و نبرد است. اما چون شنیده که فرمان روای اندلس خردمند است و با فر و نام و جاه، صلح و آرامش را بر جنگ و خونریزی ترجیح می دهد. برآشفت قیدافه چون این شنید، جز از خاموشی هیچ درمان ندید. گفت: امشب بیاسای تا فردا پاسخ اسکندر را بدهم. اسکندر برگشت به اقامتگاه خود. روز دیگر چو برزد سر از کوه روشن چراغ، اسکندر آمد به بارگاه. او رو بردند به جایگاهی پر از مردم بیگانه. خانه بود مزین به گوهر و عقیق و زمینش از سندل و عود، ستونها از آبنوس. آرام آرام و خرامان خرامان اومد پیش قیدافه. کرسی زرین گذاشتند، دستور نشستن یافت، نشست. قیدافه گفت: در خانه و تزیینات آن نگاه می کردی، مگر در روم این چنین تزیینات یا نظایر آن پیدا نمی شود؟ سکندر بدو گفت که ای شهریار، تو این خانه را خارمایه مدار. از ایراز شاهان سرت برتر است، که در پای تو معدن گوهر است. شاها این خانه را حقیر مشمر، در کشور تو معدن گوهرهاست، در دریای تو معدن درها. قیدافه از شنیدن حرفهای او شاد شد، پس حاضران رو مرخص کرد. با اسکندر تنها ماند. گفت: ای پسر فیلقوس، تو هم مرد رزم هستی، هم اهل رزم، هم آسایش خواهی، هم سختی جوی. رنگ از صورت اسکندر پرید. گفت: من بیتخون هستم، وزیر اسکندر. نه اسکندر پسر فیلقوس، چرا مرا چنین میخوانی؟ قیدافه گفت: اگر تصویر و شمایل خود را ببینی، آن وقت تأیید خواهی کرد که تو اسکندری و حرف من بیهوده نیست. پس پرده یا تخت شمایل اسکندر را آوردن، گذاشتن مقابل او. اسکندر با دیدن تصویر خود لب به دندان گزید، گفت: آخ، مرد نباید هرگز بیش سلاح باشد. قیدافه گفت: اگر خنجر هم می داشتی، جای به کار بردن آن هرگز نمی یافتی. اسکندر گفت: اگر خنجر می داشتم، اینجا را دریای خون می کردم، تو را می کشتم و جگرگاه خود می دریدم. قیدافه قاه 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 خندید، گفت: تندی مکن اسکندر، فور هندی و دارا پادشاه ایران از فر تو کشته نشدند. روزگار به آنها پشت کرد، بدشانسی آوردند، بد اقبالی. میفهمی؟ بد اقبالی همین. و حالا تو اینطور گستاخ شدی و نابودی آن دو پادشاه را به حساب خودت میگذاری، به حساب مردی و مردانگی خودت میگذاری. اکنون تو در شمایل پیک و فرستاده به اینجا آمده ای. در آیین من اما کشتن فرستاده روا نیست، خاصه که شاه هم هستی. هر که خون شاهان بریزد، فرجامش
آتش دوزخ است. پس ایمن باش، ایمن باش و چون برگشتی عهد کن، عهد کن که دیگر به پیامبری و رسالت به جایی نروی. تا اینجا هستی تو را بیدغون خطاب می کنم. هر زمان که خواستی برگردی، تو را در امنیت و سلامت بر می گردانم. سکندر شنید این سخن شاد گشت، ز تیمار برگشتن آزاد گشت. به دادار دارنده سوگند خورد، به دین مسیحا و گرد نبرد، که با بوم و با رست و فرزند تو، بزرگان که باشند پیوند تو، نسازم جز از خوبی و راستی، نندیشم از کجی و کاستی. چون سوگند خورده شد، قیدافه گفت: بسیار خوب اسکندر، حال مطلب مهم دیگری هم هست که نمی شود از تو پنهان کرد. ببینیم ادامه ماجرای اسکندر و قیدافه سلطان بارون خردمند اندلس در برنامه آینده. شرح این هجران و این خون جگر این زمان بگذار تا وقت دیگر.